الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه فمنهم من قضى نحبه و منهم من ینتظر و ما بدلوا تبدیلا. انا لله انا لله و انا الیه راجعون. بعد از عمری مجاهدت حسینی و دائمی و خستگی ناپذیر، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه‌ای در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند. خدای بزرگ، خدای بزرگ و شکست ناپذیر با ملت حماسه ساز و تاریخ ساز ایران است تا عهدی که با امام خود بستند تا سرانجام ظهور پیش برند. یقینا در این برهه تاریخی قطب عالم امکان حضرت بقیت الله الاعظم ارواحنا لتراب مقدم الفدا مولای ما ملت مظلوم و مقتدر خود را کفایت می کند تا با تبعیت تام از ولی فقیه شرعی و قانونی مسیر باقی مانده تا قله سربلندی را با وحدت و اقتدار به پایان رسانند و پرچم این انقلاب را به دستان با کفایت ایشان تقدیم کنند. به روح بلند امام راحل و خلف صالحش، قائد اعظم، شهید و عظیم الشأن حضرت آیت الله العظمی امام خمینی، حضرت آیت الله العظمی امام خامنه‌ای درود می‌فرستیم.